چه لحظه هایی که در زندگی تو را گم کردم، اما تو همیشه کنارم بودی. چه دقیقه ها که حضورت را فراموش کردم، اما تو فراموشم نکردی. چه ساعت هایی که غرق در شادی و غرور، تو را که پشت همه کامیابی هایم بودی از یاد بردم، اما تو همیشه به یادم بودی. چه روزهایی که در خود فرو می رفتم و در غصه هایی که فکر می کردم تو برای تلافی کارهای بدم فرستادی، دست و پا زدم، اما تو همیشه کاری کردی که به صلاح من بود. خدایا، وقتی خسته از همه جا و همه کس ناامیدانه به تو پناه آوردم، تو پناهم دادی. وقتی از آدمهای دور و برم دلم گرفت و دنیا غمهایش را برایم ارزانی کرد، تو به قلبم آرامش دادی. خدایا، تو با حضورت به خنده هایم هدف، به گریه هایم دلیل، به زندگیم امید و به نفس هایم رنگ دادی. وقتی قلبم تپید، تو همه عظمت و بزرگیت را در قلب کوچک و خسته‌ام جا دادی. وقتی دوستانم درد دلشان را برایم گفتند و من خالصانه رو به درگاهت برایشان دعا کردم، فهمیدم که غم و غصه های دیگران بارش سنگین‌تر از غصه های خودم است. آن وقت در وجودم شیرینی به یاد دیگران بودن را چشیدم و وقتی برایم بخشیدی و از من گرفتی، فهمیدم این معادله زندگی است، نه غصه خوردن برای نداشته هایش، نه شاد بودن برای داشته ها. و وقتی به ازای نداشته ها برایم چیزهای دیگری دادی، آن وقت به بزرگی و مهربانیت بیشتر پی بردم و فهمیدم بیشتر از آنچه که هستی باید مهربان باشی. ای خدای من، خیلی دوستت دارم و به خاطر امن نعماتت سپاس گزارم، به خاطر دادنهایت، ندادنهایت، گرفتنهایت، که دادنهایت را نعمت، ندادنهایت را رحمت و گرفتهایت را حکمت می پندارم.